سلام و ادب و احترام خدمت شما. سلام علیکم آقا جون. مسجد یکی، منار یکی و اذان یکیست. آفرین. قبله یکی، کتاب یکی، آرمان یکی. ما را به گرد کعبه طوافی است مشترک، یعنی قرار و مقصد این کاروان یکیست. فرموده است واعتصموا لا تفرقوا، راه نجات خواهی اگر ریسمان یکیست. مکر یهود عامل جنگ و جدایی است، پس دشمن مقابلمان بیگمان یکیست. سنی و شیعه فرق ندارد برایشان، وقت بریدن سرمان تیغشان یکیست. سادات پیش اهل تسنن گرامی‌اند، اکرام و احترام به این خاندان یکیست. آفرین آفرین، خیلی خوب خیلی خوب.